این سری که خواستی تیرامیسو درست کنی، رولتشو درست کن. علاوه بر خوشمزه بودنش خیلی خوشگل و جذابه. یک شات اسپرسو رو با یه لیوان آب جوش ولر مخلوط کنید. وقتی همدمای محیط شد، بیسکویتای لیدی فینگر رو داخلش بزنید و روی یه سلفون کنار هم بچینید و روشو بپوشونید. پنیر خامه‌ای رو با وانیل و 2 قاشق از همون قهوه اول ویدیو مخلوط کنید و کنار بذارید. خامه قنادی یخزدایی شده رو با دور تند همزن بزنید تا فرم بگیره. بعد پنیر خامه‌ای رو بهش اضافه کنید. با همزن دستی یا برقی هم بزنید تا یک دست بشه. بعد روی بیسکویت‌ها بریزید، سطحشو صاف کنید و به کمک سلفون اول یه سمتشو رول کنید، بعد اون سمتشو بیارید روی این سمت تا رول بشه. دورش هم یه سلفون دیگه بذارید و 1 ساعت بذارید داخل فریزر یا چند ساعت بذارید داخل یخچال. بعد اطرافشو با چاقو جدا کنید، سطحشو خامه فرم گرفته بزنید، روش پودر کاکائو علک کنید و اگر دوست داشتید کرم نوتلا بزنید. امیدوارم درست کنید و دوست داشته باشید. این سری که خواستی تیرامیسو درست کنی، رولتشو درست کن. علاوه بر خوشمزه بودنش خیلی خوشگل و جذابه. یک شات اسپرسو رو با یه لیوان آب جوش ولر مخلوط کنید. وقتی همدمای محیط شد، بیسکویتای لیدی فینگر رو داخلش بزنید و روی یه سلفون کنار هم بچینید و روشو بپوشونید. پنیر خامه‌ای رو با وانیل و 2 قاشق از همون قهوه اول ویدیو مخلوط کنید و کنار بذارید. خامه قنادی یخزدایی شده رو با دور تند همزن بزنید تا فرم بگیره. بعد پنیر خامه‌ای رو بهش اضافه کنید. با همزن دستی یا برقی هم بزنید تا یک دست بشه. بعد روی بیسکویت‌ها بریزید، سطحشو صاف کنید و به کمک سلفون اول یه سمتشو رول کنید، بعد اون سمتشو بیارید روی این سمت تا رول بشه. دورش هم یه سلفون دیگه بذارید و 1 ساعت بذارید داخل فریزر یا چند ساعت بذارید داخل یخچال. بعد اطرافشو با چاقو جدا کنید، سطحشو خامه فرم گرفته بزنید، روش پودر کاکائو علک کنید و اگر دوست داشتید کرم نوتلا بزنید. امیدوارم درست کنید و دوست داشته باشید.